میاد خیلی بدرنگ باشه. من نمامونه. آره آبیش خوبه، رگ آبیش خوبه. امشب شیفت بودیم و خیلی شیفت شلوغی هم هست. بریم تزریق عضلانی انجام بدیم. تمومه. بدرگه؟ باز رگ نداری؟ اینجا رگ نداره بالا هستن؟ خیلی اینجا اومده فکر کنم بسته شده. من رفتم رو دستش اصلا این چی نیست؟ اون دستت چی نیست؟ دستش رو 3 بار سوراخ کردم. هیچی نداره رو دستش یعنی؟ پیزا میکنه الکل بزنی بزنی از این چالش های سخته. این چالش نیست. دست پاش ورم داره اینجوریه؟ این دار چرا چند بود؟ خیلی باید ظرافت بیشتری بده داخل. بستری نمیخواد بشه مریض؟ نه من چرا گرفتیم باز میکنی؟ That's right. Well done. یه همون برو دیگهش بیاری. بالاخره موفق شدیم ها؟ آره بابا بنده خونه بگیریم. نه این چیزه فقط دستشون میخواد بگیریم. این برای ادیت میکن میزنیم نوکش. این حرفه ای زدم میدی؟ دکتر میگم باید نباید فشار بدی خون بزنه بیرون راست میگم؟ این چنده؟ اونو بزن 91 خوبه میمیدی که الان دستکش هم بپوشن دستکش خوبه هست مرداد به شکم بخواب یه چرخ به شکم بخواب بکش پایین. کن امروز شیفت در واقع لانگیم و استاد داره آپوتر میکشه سر پایی واقعا شلوغه. مریضایی که میان همش باید رگ بگیریم همش باید سرم بزنیم و اینجا ببینید چه وضعی افتاده. همه آنتی بیوتیک و پنتازول این هم که سرم 7 سالین داروهایی هم که اینجا هست آپوتری که همیشه میگیم دیازپام با ست سرم. جانم برو بخواب اومدم. امروز خیلی خسته شدی نه؟ بله امروز تریاجمون تریاج خوبی بود. از تو شب هم هستی؟ آره یعنی تریاجمون ماشاءالله تریاج خوبی بود. مقدار ما رو اذیت کرد و ما خسته شدیم. سرپایی واقعا سخته موندن قبول داری؟ سرپایی واقعا سخته. سرپایی دهن سرویسیه. نیومدی؟ اینجا ما چون از اروپا جلوتریم با فولی استفاده میکنیم به جای گارو هم بیاری گارو میبرن رو هوا میزنن.
یه آنژوکت صورتی دست رو تکون نده مادر. تموم شد. باز کنم آره تمام. کن. الهی خوب چسب تمرد الهی بزنم. به حق مهربونی هست که به دنیا و بنده ها میکنی برات بالاترین راه اون چه در این دنیا آرزو داری خدا سرما رو بس کنیم. سنگ هوا من گیر تو شده. حاله فقط دعا خوب بد بیاد یک هفته از بونه منو برید سنگ کلی واقعا بده. خیلی اول مسکن رو بگیری خوب میشه. خیلی اینم از سرعت اومدن دو تا متسکرم منو بزن دکتر منو نمیشه خب تزریق عضلانی میخوام انجام بدیم. نوروبیوم همکارمون که همیشه میاد اینجا تزریق براش انجام میده. آسپرین میکنیم و بعد آروم تزریق میکنیم. تو میخوای آنژیکت بگیری سلام بزنی؟ بذار از خود بگیر دیگه، خودت که حرفه‌ای. خودم ایشون هم که در حال گرفتن فصل خونه. بچه‌ها دارن میرن یه قهوه‌ای دم کنن. بابا الان سماورم میشه اینا هیچ استعدادی نداره. بذار ببینم چجوری می‌زنی. تلفن کردی؟ با نام یاد خدا آواز می‌کنیم. صورتی یکم سخته ها میخوای بزنی یکم دمت گرم. همونجوری که در تصویر دیدید در اوج مهارت جناب چسب داره؟ آقای خزایی دلآوری از جمهوری اسلامی ایران نندازی تو سر من. یک آیوی حرفه‌ای از خودشون دریافت می‌کنن باشد که در تاریخ ماندگار شود این حرکات این دلآوری کرمانشاهی. یه چسب اینجا نیست؟ این مرد ملموس کرمانشاهی چه؟ سفن؟ چقدر خالی کردی؟ بسته آره زیاد. یه چسب منش شاشی دستنا بذار سب کن من اینو بذارم اینجا. آماده کن. سرم میخوای بزنی؟ آره سر آماده کن بعدا خودم سفازه اینا پیش می‌ریزم. این موساری؟ از این استفاده کنه دوست بگیر. چه یه آپوتون اینو بدی کسرولا که آره صفر یه ریاکشن آپاتام یه استفاده رو تک کنه فرمی نگه استفاده نکن این دلوی ما صفر ریاکشن یا استفاده